دی روایت طائفه کچی دوگ دیانوگنا دی آیه تفسیر یانوگ دی واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا سنن لنگاز ینتا اغلی مقدمه چاله دو این مولای حکیمی فیق بزنگتی که تکلیف جقصنا متعلق تکلیف کو معین بسنده جقچین چیا ابهام جقنگتا یعنی امتصال با قدرت چچمین مثلا فیق باز زیاد فیق باز اگر فیق حدود کو بیان مبنا رکعت دیوچگیوت شرائط دیوچگیوت زیر بیان مبنا غتا دی ماهیت کو پتا میں پنکھا فیصلوشین امتصال مبا امتصال کا قدرت میں پی تکلیف جعل بنا لغو چچین دیو مستلزم قبح ان مولای حکیمی کا ودی قانون پو تمام گامیاں دولچین دون چیک دی آیه شریفه بوده خداز کسل واعتصموا بحبل الله غتا متعلق اتحاد کو بیان بزده ہر اتحاد مورد رضای الہی من اتحاد کو خداز دوک زربی نقطه کا دوک پرگوشین کارشینا شزز کرگیل انوک زلزله یونچایود گنگمر یقدم سے باروشغان نیگا دوک پرگوشین زز خواه ثابت سوندی انگوز زلزله یونچا من زره گنگما انگوز پیان چند زلزله یونچ لیپ چاہتے کھر نسوی تقصیری اتحاد بیت زرنا امن کھان چی کسونز دوک نا لہذا شارع مقدس غتا امر بیت واجب بیت لازم بیت اتحاد دوک زره اما چی بس اتحاد دوک چین زره بید نقطه اتحاد پانستان دیگه دوک کھنتن ہے زره لہذا دی آیه شریفینو کھنتز شنٹے بس کھل خداوند عالمی حبل و رسولا و تأکید به جمیعاً زره چونکه وای جمع بیانا جمع پگوچین دی جمیعاً پو تأکید لیونزین ولا تفرقوا بعد از اینکه دی جمله پو ولو نهی شکل که نن تأکیدی کویانا شائبه یونگیوت لہذا دیانوگنا روایت چیگیوت یمن پونی باریان ٹھیک دوگ دی روایت پو چین زسنارگنا جابر ابن عبداللہ الانصاری آخری راوی پو زرد قال يعني كزرت وفد على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أهل اليمن یمن یعنی مؤمنین یقدم سے پیغمبری محضر یعنی کھویوں لو زیارت دیدار با فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم پیغمبر اس کسل مزلو جاءكم أهل اليمن يبسون بسيسا دیتا اهل یمن یقمویت بن زکچی ازر ما یمن کوران مسلمان چاچو امیر المومنین فیق پی برک اللہ سونسین یمن واسبو علی فتح بس نچان نقصان میت پا علی علم و کمالات تون سے شوقی کا یونس بن زک دے زمانے ارگاب ندیا بانی امیہ پا دیون سونسیان دیم شک سے دے ماسابون دیشے چاچو زین مایا کو حضرات از اصحاب لکسال مزلو لنگی اصحاب کمتی خدمت لا اهل یمن یونگنو کنگلی یانا تتکرگامی کا بشاشت الوجهی کا یونگنو فلما دخلوا على رسول الله دنیا سے پیغمبر مجلس اہل بنا کسال مز پیغمبر از کھویں باریانو قوم رقیقت قلوبهم زریانا قوم کا تو اندیون حسایت کنی سنین کن شانتمت حسایت حق پذیری من آماده راسخ ایمانهم صفت بعدیو کن ایمان پکر تن پوید دونه کسال مز و منهم المنصور یمن یعنی چیچک یونچین دی قبیله یعنی خواه نصرت الهی توبچین دو یمانی بحسب انکی حضرت ظهور زنه یونچین یخرجو فی 70,000 دوز قیادت بس 70,000 نفری در میان خروج بچین خلفی ینصر خلفی زر کوینز روز بچین نی جانشین وسی آخر بلا و خلف وسی هم کنی وسی و هم نی وسی چونکه حضرت خوری وسی هستون ایمان گامیر که ابن امنا وسی الاوسیاء سونده حمائل سیوفیم المسکزر فتحاتان سے کوین رگیونی شوبز نلونگون پاکسپایا خورمی شمبرقسی چوسیود چاچنگ نگیم بو فقالو اصحاب ساقش تیس بنتو یا رسول الله
فقالوا يمن بون لبسن يمن بون استسبنزوك يا رسول الله ومن وسيك يري وسيسين كسلمز هو الذي أمركم الله بالاعتصام به وني وسيديو انتو بحبل الله زرب منوغا ادوني وسيكا كنتان اتحاد يعني نتنغان ما امير المؤمنين ولايتك اتحاد دوكچا ني اتحاد چاچا چانن يمبو يان ديان سپرا مامو مسكوكچا واعتصموا بحبل الله خداس كسلمز بحبل الله جميعا ولا تفرقوا فقالوا اميون الزز يا رسول الله بين لنا ما هذا الحبل دي الجاكسبيك يقول خدا نغتي درميانيان دولا تفسير كسلمز زربنا پیغمبر از تفسیر تانس هو قول الله الا بحبل من الله وحبل من الناس واعتصموا بحبل الله پلا تفسیر قرآن یا سون سید حبل چیچی خدای طرفنا حبل چیچی میون خود پیغمبر درمیانم فالحبل من الله كتابه حبل الله چیک قرآن وحبل من الناس وصی رسولین چندین اسکن یمبودک پرگوز دنگ اسکن اتان اتحاد شاید پی نقطه پوین و دیون التنگت دی کتاب پیان روایات زرچندون جامعه یود کنید شبهی منشأ این ما یود پی کتاب معرفه و جندی شخ بوز کیون زیره دیوت سوشیکا و بالین اتان جمهوری اسلامی ایران ای تو بزدوک از برها کلی بی ازر بن نظام نتیز دوخس پیس پر اگزرچه من خلاف زرچه من اما نتیز دیون زرچه من نظام پو امام زمانی توزین زره چیه چونکه نظام پو مجتهد از نظری که چوانه حکم ظاهری که یون چین سوما دولا نتیز حکم ظاهری نه حکم واقعی من پو تنگ ما رگب نتنگ ما و دون اوده که آده عاشورا yang اول ثانی میتوکنی شخص پوز دیو زنو دی شعار پو ایران yang نچوسپین ایران نتی فونو این اما آیات کن گاما کپی نتیز بچه من چونکه خداوند عالم از کتاب نه سنت نتی گچوس ایران یا نه اینی مرقل امام حسین زیارت عاشورا یا نه چون کر خمینی از برسنگت ده زیارت پیچه زیرونی جو چوس کن سنگت میزر برگزده ایران یا نه شعار چونان ادو چوغا سلوات لطکرات ان شعار بگین چون غلط ان یعنی کویا ده امام حسین زیارت بوده اون جمله پو مثلا و بذلت مهجتك في سبيلك زي جمله خمینی نسبت من دو زیبا من ده چی عاقف یک موت طبیعی که گربین شهید معصومین تمام عباد گاما خمینی جهالت یعنی فینزرون دورزون چچین چی فینزگاره چونکی مجتهد گاما آقای شاگرد من این من کنتی استاد و اینگا ساغزر جهالت یعنی بین خود آقا خمینی کنان بروجردی جهالت یعنی بین چیه زر بنا آقا خمینی بشو آیت بین آقا بروجردی که ساغزر بنا استاد پو ساغتا مفشو جهالت یعنی بین چین دو چی سازگار سوندی کتاب پون دون گاما مزخرف سپرا زره دو نتز دو میزر بزر چین نظام خلاف بچه من نظام تایید بین دو عین تاییدین و صلی الله علی محمد و آل محمد